اسیر گشتیم در ملک غریبان، گه جان میکنیم گه از پی نان. همه از دست قسمت گشته سرسان، مسافر دوستانم زنده باشه. به یاد مادر و فرزند هستیم، همه با یکدیگر پیوند هستیم. یکی نالان دیگر خرسند هستیم، مسافر دوستانم زنده باشه. به هر سو راهروان زار و پریشان، گه گریان و گه از سینه افغان. شود آیا دم یک راحت جان، مهاجر دوستانم زنده باشه. جوان جان کند از پاره نان، به حسرت رفت در ملک غریبان. به یادش نالیدن خویش و تباران، غریبان دوستانم زنده باشه. یا مسافر یا مهاجر یا غریب، دشمن هستی دوست هستی یا حبیب. یا معلم یا مدرس یا طبیب، هر کجا باشی برادر زنده باش.